خب سلام میکنم خدمت عزیزانی که دارید این ویدیوهای ما رو میبینید. خیلی ممنونم از اینکه از ما حمایت میکنید و ما رو لایک و سابسکرایب میکنید و برامون کامنت میذارید. اگر از ویدیوهای ما خوشتون میاد حتما با دوستانتون هم به اشتراک بگذارید. برای دوستان عزیزی که تازه به جمع ما اضافه شدن باید اینو بگم که من امین مقدسی هستم، کارشناس ارشد مهندسی سازه از دانشگاه صنعتی خواجه نصیر و این سری ویدیوهای ASCE 722 که داریم میخونیم آیین نامه بارگذاری آمریکاست و ویدئوهای کلاب یا همکاری بین کانال یوتیوب من یعنی مکرومایندز و کانال مهندسی زلزله در تلگرام هست که ادمین اون کانال مهندسی زلزله یکی از دوستان عزیز من جناب آقای مهندس علیرضا مقدم نژاد هست. حتما به کانالشون سر بزنید. اگر از یوتیوب ما رو میبینید لینک کانال ایشون رو توی دیسکریپشن این ویدیو براتون میذارم. خب ما رسیدیم فکر میکنم به صفحه 485 و ادامه کامنتری چپتر 1. اینجا بودیم که این جمله رو داشتیم میخونیم. میگه The target reliability indexes are provided for a 50-year reference period and the probability of failure are annual probabilities. And the probabilities of failure are annual probabilities. میگه تارگت ریلایبیلیتی هایی که گفتیم ایندکسشون، ایندکس یعنی چی؟ یعنی شاخص هاشون بر اساس چیه؟ یعنی شاخصی، یعنی معیاری که من برای تارگت ریلایبیلیتی در نظر گرفتم یک معیار 50 ساله است. 50-year reference period، یک دوره بازگشت 50 ساله است. And the probabilities of failure are annual probabilities. و احتمالات شکستی که آوردیم توی اون ایندکس ها احتمالای سالانن، یعنی بر اساس اینکه در واقع در هر سال چقدر احتمال فیلیر داریم بیان شده. میگه annualized probabilities can be applied to limit states where the loads and member resistance do not vary over the reference period. میگه این احتمالات سالیانه یا احتمال هایی که مقادیر احتمال سالانه ای که داریم میتونه اپلای بشه روی چی؟ لیمیت استیتس. میتونه در واقع برای حالات حدی در نظر گرفته شده. Where the loads and member resistance do not vary over the reference period. میگه در شرایطی که توی این دوره reference period 50 ساله چیا تغییر نکنه؟ loads and member resistance، مقاومت اعضای سازه شما و بارهای وارده بر اون. درسته؟ حالا الزاماً بارهای مستقیم وارده بر اون نیست، ممکنه بارهاتون در کل تغییر بکند در کل سازه. برایند بارهای شما بر اون عضو ثابت بمونه. مثلا میگم ممکنه که مثلا شما تغییر کاربری بدید، مثلا کف سازی یک سازه قدیمی رو ریموو بکنید که به احتمال زیاد سنگین تره نسبت به چیزی که الان اجرا میشه تو ساختمان ها و ساختمونتون هم یه مقداری نشست بکند مثلا. بعد درسته که بار مرده رو برداشتید با ریموو کردن کف سازی، اما به خاطر نشست احتمالاً بارهای سلف استرینینگ دارید که اینها برایندشون یه جوریه که در واقع میزان بار وارده بر اون عضو ثابت میمونه. میگه در این شرایط شما میتونید به لیمیت استیت اعضاتون این احتمالات سالیانه رو وارد بکنید یا اپلای بکنید، در نظر بگیرید براشون. If a member is subject to degradation such as corrosion, then degradation effects over the service period should be considered through a time varying or stochastic process as part of the reliability analysis. میگه اگر degradation داری یعنی چی؟ یعنی از دست دادن quality over time. حالا degradation خیلی معنا میتونه داشته باشه. مثلا اگر بگی مثلا غذا degrade شد یا degradation رو تجربه کرد، به این معناست که غذا مثلا فاسد شده. یا مثلا تاریخ مصرف دارو بگذره میگن degrade شد. اینجا میاد یه مثال جالبی میزنه، میگه such as corrosion. میگه خوردگی فلزات ممکنه باعث بشه کیفیت شما، کوالیتی شما اوور تایم بیاد پایین. میگه یه سری چیزا هست که اوور تایم کوالیتی شما رو میاره پایین. میگه اگر این اتفاق افتاد باید تمامی این تاثیرات degradation effects over the service period تحت
دوره خدمتدهی یا دوره بهره برداری سازه شما should be considered، باید در نظر گرفته باشه. توی چی باید در نظر گرفته باشه؟ توی reliability analysis، تحلیل قابلیت اطمینان. through a time varying or stochastic process، میگه بر اساس یک در واقع پروسه متغیر با زمان یا تابعی از زمان در واقع در نظر باید گرفته بشه. میگه خیلی ساده، شما باید خواص تغییر یافتنی مصالح در طول زمان رو اپلای بکنید. درسته؟ یکیش رو گفته کاروژن، دیگه چی میتونه باشه؟ کریپ مثلا، خزش در بتون، یا مثلا ریلکسیشن. درسته میشه ریلکسیشن در کابل ها مثلا. درسته؟ برای این که حالا اینجا یه منبع معرفی بکنم، این رو میتونید به کتاب جناب آقای دکتر فنایی، استاد راهنمای بزرگوار بنده، مراجعه بفرمایید. ایشون یک کتاب دارن در رابطه با کابل و کاربردهای اون در مهندسی سازه و اونجا در رابطه با این ریلکسیشن کابل ها صحبت میشود و ایشون هم خیلی در واقع در پرداختن به مسائل مقاومت مصالح دقیق هستن. اینه که کتاب‌های ایشون رو من حتما بهتون پیشنهاد میکنم که بخونید و راجع به در واقع این ریلکسیشن کابل ها اگر اطلاعات مفصلی میخواید در کتاب دکتر فنایی این موجوده. میگه the target reliabilities have been developed and vetted. ببینید یادتونه یه چیزی گفتم بالا، قبلا گفتیم فکر کنم، یادم نیست تو کدوم پارت گفتیم، یه جا اینجا من نوشتم، حالا شاید توی چپتر بوده توی کامنتری نبوده، ولی یه جا من گفتم که اینجا بود فکر کنم، اتفاقا همینجا که پریفاب رو نوشتیم. احسنت. ببینید من راجع به پریفاب که داشتم حرف میزدم گفتم یه کلمه‌ای هست veterinarian، یعنی دامپزشک، که اینو کوتاهش میکنن میگن وت. وت یعنی دامپزشک، فعلش یعنی رسیدگی. رسیدگی به چی؟ به حیوانات، نگهداری، تیمار، در واقع رسیدگی به حال، مینتیننس. اینجا وقتی داره میگه وتد منظورش مینتیننس، حواسمون باید باشه از همون وت اومده، تیمار سازه. دیگه آدمای بسیار جالبی ان نویسنده هاش و اصطلاحات خیلی عجیب غریبی می‌نویسن. The target reliabilities have been developed and vetted by a number of consensus groups over a period of more than 30 years, have been confirmed through professional practices in AISC 360, ACI 318 and other standards and documents. میگه این target reliability ها توسعه داده شدن، تولید شدن و در واقع طوری بهتون بگم مینتیننس شدن توسط یک در واقع گروهی که مورد توافق جمعی بودن و این دورش بیش از در واقع 30 ساله و در استانداردهای مختلفی هم این تارگت ریلایبیلیتی ها تأیید شده. مثل چی؟ مثل AISC 360 and ACI 318 and other standards and documents و سایر استانداردهای. حالا اونایی که نخواسته اسم ببره اینجا مهماشو گفت دیگه. AISC 360 که مال فولاده و ACI 318 که برای بتون آرم است. و در واقع گفته کدوماشو قبول داریم. میگه ورژن 2022 شو قبول دارم، این ورژن 2019 شو قبول دارم. یعنی اگر اینها تجدید شدن توی این دوره‌ای که هنوز ASCE 722 تجدید نمیشه، باید حتما باز مراجعه کنیم به این قدیم. Another standards and documents. البته اونها اینم بگم یه شرایطی رو میذارن که بشه کدهای قبلی رو ادپت کرد. به خاطر همین خیلی نگرانی از این بابت نخواهیم داشت. میگه the target reliabilities for risk category 2 in table 1.3-1 are based on probabilistic analysis of structural member performance for strength design procedures and are documented in Ellingwood et al. And Galambos et al. میگه که تارگت ریلایبیلیتی های مربوط به ریسک کاتگوری شماره 2 در جدول 131 وجود داره و بر اساس چیه؟ probabilistic analysis، یعنی بر اساس تحلیل احتمالاتی ساز است. درسته؟ که هدفش چی بوده؟ برسه به strength design procedures. درسته؟ روش های طرح مقاومت. در واقع در فولاد میشه LRFD، در بتون میشه حالت حدی نهایی limit state. درسته؟
و داکیومنت شدن، یعنی مستندسازی شدند یا مستند موجودند. میتونید مراجعه بکنید به این اسناد. اسنادی که میگه کیه؟ الینگوود اتال، الینگوود و همکاران، سال 1980 1982. ممکنه مقاله یا کتاب باشه، حالا تو رفرنس ها نگاه میکنید. گالامبوس اتال، گالامبوس و در واقع همکاران. The reliabilities are consistent with those adopted by NBCCM-32A 2010 TC 250C and 2002B and ISO 2394. میگه ریلایبیلیتی هایی که ما گفتیم، قابلیت های اطمینانی که ما گفتیم، همخوانی دارد با آنچه که به عنوان اصل گرفته شده است. With those adopted by، با آنچه که اصل و مبنای کار گرفته شده است توسط چی؟ NBCCM 32A TC 250 و ISO 2394. قبوله؟ باز داره در واقع میگه که چقدر ما با اسناد دیگر مشابهت داریم. Structural members and other connections designed using typical specifications for engineering materials, steel, reinforced concrete, masonry, and timber, were analyzed to determine their reliability for common limit states, such as yielding in tension members, formation of plastic hinges in compact laterally supported beams, or column buckling and connection fracture for a nominal service period of 50 years. خب یه جمله نسبتا طولانی میگه اعضای سازه‌ای و اتصالات اونها به گونه‌ای که توسط typical specifications for engineering material دیزاین شدند، یعنی آنچه که معمول و مصطلح و در واقع چی میگم بهش، عرف دیزاین اون متریال ها هست. مثل چی؟ مثلا زن استیل، فولاد، رینفورس کانکریت، بتون آرمه یا بتون مسلح، میسنری یا بنایی، and timber، چوب سازه‌ای، were analyzed، تحلیل شدن to determine their reliability for common limit states، که بشه reliability اونها رو برای limit state های معمول در واقع مشخص کرد، determine کرد. such as yielding in tension members، مثل چی؟ تسلیمی که در اعضای کششی اتفاق میفته. یا formation of plastic hinges in compact laterally supported beams، تشکیل مفاصل پلاستیک در در تیرهای با مقاطع فشرده دارای مهار جانبی، or column buckling، یا در واقع کمانش ستون، and connection fracture، شکست اتصالات، for a nominal service period of 50 years، برای یک دوره بهره برداری یا کاربری اسمی که معمولا 50 سال. The reliabilities were initially determined for load combinations involving dead, live, wind, snow and earthquake loads. میگه combination reliability ها در درجه اول برای چی دیترمین شدن؟ برای کامبوهایی که دارای بار dead, live, wind, snow و earthquake بودن تعیین شدن. The target reliabilities listed in table 1.3-1 are based on strength criteria for structural members. میگه اینایی که توی این جدول گفتم، جدول 1-3-1، بر اساس چی هن؟ بر اساس شرط مقاومت هن یا معیارشون مقاومته برای اعضای سازی. The target reliabilities listed in table 1.3-2 for strength and deflection limit states are based on strength and deflection criteria for system response to earthquakes where inelastic behavior is assumed. میگه target reliability هایی که توی جدول 1-3-2 گفتم برای مقاومت و تغییر شکل، برای حالتهای حدی مقاومت و حالتهای حدی تغییر شکل، که بر اساس حالتهای حدی مقاومت و حالت تغییر شکل برای چی؟ پاسخ سیستم شما به زلزله، در شرایطی که رفتار غیر الاستیک در تحلیل شما فرض شده است که وجود دارد. The target reliabilities for risk categories 1, 3 and IV یا 1, 3 and 4 were determined by reviewing the intended performance of structural members and systems as well as target reliabilities specified by other codes and standards for similar performance criteria. خب target reliability هایی که برای ریسک کاتگوری 1, 3 و 4 determine شدن
چجوری دیترمین شدن؟ by reviewing the intended performance of structural members. با بررسی کاربری مورد انتظار چی؟ اعضای سازه‌ای and systems و سیستم های سازه‌ای as well as target reliabilities specified by other codes و همینطور بررسی target reliability هایی که کدهای دیگه و استانداردهای دیگه مشخص کردن برای similar performance criteria، برای شاخص ها یا معیارهای عملکرد مشابه. Seismic design practice have evolved in the last 3 decades from the original reliability basis mentioned previously. میگه طرح لرزه‌ای یا در واقع عمل طرح لرزه‌ای یا طرح لرزه‌ای در عمل has evolved، تکامل پیدا کرده. در کی؟ in the last 3 decades، توی 3 دهه اخیر. از چی تکامل پیدا کرده؟ from the original reliability basis mentioned previously، از این original reliability basis که قبلا راجبش صحبت کردیم در واقع شروع شده و پیشرفت کرده. The target reliabilities in table 1.3-2 for earthquake resistant structural system design are defined for the response of the structural system as described in NIST, which was prepared by NEHRP. اینو در نظر بگیرید، این NEHRP نیست، اینو میخونن اینجوری، انگار میخونید نی، کلمه نی، زانو، هرپ. اینو همه مهندسای آمریکایی که من تو وبینارها دیدم اینجوری تلفظ میکنن، NEHRP Consultants Joint Venture. میگه که تارگت ریلایبیلیتی هایی که برای سازه های ضد زلزله در یا مقاوم در برابر زلزله در تیبل 1.3.2 گفتیم are defined، تعریف شدن for the response of the structural system، برای پاسخ سیستم سازه‌ای اونطوری که توی NIST 2012 ذکر شده که همین NIST 2012 توسط نیهرپ در واقع دیولوب شده یا پریپیر شده، آماده شده. نیهرپ چیه؟ یادم رفت. National Earthquake Hazard Reduction Prevention، یه همچین چیزی. بذارید اینجا بنویسیم، اگر اشتباه گفتم توی ویدیوی بعدی یا توی ادیت ویدیو سعی می‌کنم درست کنم. ببینید یه دونه اینجوری بود دیگه، درسته؟ نیهرپ اگر اشتباه نکنم این بود. National Earthquake Hazard یا Hazards فرق نمیکنه، Reduction Program اگه اشتباه نکنم، یا Practice فرق نمیکنه. در واقع اینطوری بگیم برنامه ملی کاهش خطرات زلزله، نیهرپ. درسته؟ تلفظش نیهرپه، علیرغم اینکه اینطوری نوشته نمیشه. For risk category 1 and 2 structures, that is IE is equal to 1. Acceptable life safety risk is defined by an absolute collapse probability of 1% in 50 years and a conditional probability of 10% given risk targeted maximum considered earthquake MCE ground motions. میگه برای ریسک کاتگوری 1 و 2 یا سازه های ریسک کاتگوری 1 و 2 در شرایطی که IE-شون شده 1، importance factorشون 1، acceptable life safety risk is defined by، میگه ریسک لایف سیفتی قابل قبول اینجوری دیفاین میشه absolute collapse probability of 1% in 50 years and a conditional probability of 10% given risk targeted maximum considered earthquake. میگه probability کلپستون تحت DBE، حالا اینجا نگفته، در واقع منظورش اینه تحت DBE تون باید توی 50 سال 1% باشه، تحت MCE تون باید 10% باشه. Conditional probability. The conditional probability of 10% is based on FEMA P695 2009 methodology. میگه این conditional probability در واقع اینجا چی داره میگه؟ لایف سیفتی رو داره میگه دیگه، که روی MCE در واقع طرح شده. میگه بر اساس چیه؟ استاندارد فیما P695 ورژن 2019 متدولوژی که تو فیما P695 هست، یعنی روشی که اونجا هست. فیما رو هم بگم، یه همچین چیزی بود، فیما، همه فما میگن، اشتباه، فیما درست هست. چی بود؟ Federal
emergency اگر اشتباه نکنم، management agency، اداره یا دفتر یا آژانس مدیریت بحران فدرال، که در واقع وقتی میگه فدرال یعنی بر کل قوانین آمریکا اشراف دارد و ایالتی نیست. یعنی قوانین ایالتی نمیتونن این رو در واقع نادیده بگیرن و قانون ایالتی که ضد فیما باشد را فیما میتواند نقض کند. این یه در واقع چون فدراله. The absolute probability of 1% in 50 years and the conditional probability of 10% given MCR ground motions were used by the US Geological Survey to develop the probabilistic MCR ground motions of ASCE SEI 710. میگه که این سیستم در واقع 1% برای 50 سال تحت DBE و 10% تو 50 سال برای MCE توسط US Geological Survey درست شده. در واقع انجمن نقشه برداری و جغرافیای آمریکا یا همچین چیزی، که اولین بار کجا آمده بود؟ توی ASCE 710، یعنی همین استاندارد ورژن 2010. The conditional probabilities of 5% risk category 3 structures and 2.5% risk category 4 structures represent improved reliability anticipated for structures designed with an importance factor i.e. greater than 1. میگه که برای در واقع اینجا که 1% بود، خب ما اومدیم برای ریسک کاتگوری 3 کردیمش 5%، برای ریسک کاتگوری 4 کردیمش 2.5%. و این به جهت اطمینان حاصل کردن از اینه که در واقع بهتر دیزاین بشوند تحت anticipated improved reliability anticipated for structures. میگه این reliabilityشون رو در واقع خواستیم improve بکنیم و در واقع اینا importance factorشون بیش از 1 هست. Although not specifically stated by the ASCE SEI 710 commentary, it may be presumed that risk category 3 and 4 structures have absolute collapse probability objectives that are less than 1% in 50 years. میگه اینطور به نظر میرسه متاسفانه. درسته که در کامنتری ASCE 710 سال 2010 این وجود نداشت که در واقع برای DBE اگه بخوای سازه های ریسک کاتگوری 3 و 4 رو طرح بکنی احتمالش چقدره و به نظر میرسید احتمالش کمتر از 1%. خب ولی اینطور نیست. میگه درسته که نگفته و از متن عادی اینطور به نظر میرسه ولی تو کامنتری توضیح ندادیم، ولی اینطور نیست که 1% باشه. Engineers may need load criteria for strength design that are consistent with the requirements of the standard for situations that are not covered explicitly within the standard. میگه برای چیزایی که در واقع برای مسائلی که به صورت صریح در این استاندارد کاور نشدن، یعنی راجعشون صحبت نشده، خود مهندس ها باید یک لود کرایتریایی رو برای استرنت دیزاین در نظر بگیرن به طوری که در واقع اون کرایتریا ها consistent with the requirements of the standard باشن، یعنی بخونن با الزاماتی که در این استاندارد هست. They may also need to consider load criteria for special situations as required by the client in performance-based engineering applications in accordance with section 1313. میگه بعضی وقتا لازمه که در واقع شما خودتون اصلا به جای اینکه به کد مراجعه بکنید خودتون کرایتریا تعیین بکنید، خصوصا در مواقعی که performance-based engineering انجام می شود و یا اینکه در واقع نیاز اون کاستومر شما یا کارفرمای شما یا کلاینت شما چیزی است که شاید توی کد نباشه. به خاطر همین باید برید به سکشن 1313 مراجعه بکنید. دیزاین شما باید با requirements های اون سکشن بخونه، comply کنه. میگه table C 103-1 load distributions and parameters یا parameters. distributions یعنی چی؟ یعنی توزیع ها، پخش ها، نحوه های پخش کردن بارها و پارامترهای اون. میگه لودت اگر دد باشه XM XN مثلا یک سایت دیپندنت فلان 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 cumulative distribution function CDF normal type 1 type 1 generalized extreme value type 2. اینا رو ما این پایینتر قطعا بهش میرسیم و توضیح میده که اینا چیه. جدول زودتر آورد. دیگه چی بود؟ ادامه شو داشتیم میخونیم. میگه in addition
بخوایم اضافه کنیم groups writing standards and specifications for strength design of structural systems and elements may need to develop resistance factors that when used with the load requirements in the standard permit the stipulated reliability to be achieved. میگه اگرم یه نفری یه کدی داره مینویسه و میخواد از این استاندارد استفاده بکنه اون کد رو بنویسه، میگه باید لود فاکتورها یا ضرائب باری رو در واقع رزिस्टنس فاکتورها ببخشید ضرائب مقاومتی رو بده توی اون آیین نامش که اگر به جای استاندارد بارگذاری طرفی که داره از اون استاندارد برای دیزاین استفاده میکنه از ASCE 722 برای بارگذاری استفاده کرد، اون استاندارد با اون رزिस्टنس فاکتورهاییش که درست انتخاب شده پرمیت کنه، اجازه بدهد چه چیزی رو؟ stipulated reliability to be achieved. اجازه بده که reliability ها یا target reliability هایی که اینجا داریم رو ما بتونیم بهش برسیم در طرح سازمون. Such load criteria would be developed using an accepted procedure such as that provided in section 236 to ensure that the resulting factor design loads and load combinations are consistent with the target reliabilities or levels of performance. The common load criteria in section 232 and existing standards and specifications governing strength design for common construction materials. میگه این معیارهای بارگذاری یا شاخصهای بارگذاری باید بر اساس یک پروسه قابل قبولی طرح بشود و توسعه داده بشود یا تولید بشود، مثل پروسه هایی که توی سکشن 236 توضیح داده شده که در واقع هدفش چیه؟ Ensure that resulting factor design loads and load combinations are consistent with target reliabilities. که هدفش اینه که در واقع اینطوری بگیم بارهای ضریبدار و بارهای ترکیب شده بخونن با target reliability ها. درسته؟ The common load criteria in section 232 and existing standards and specifications governing strength design for common construction materials. همین داره میگه برای متریال و در واقع برای strength design برای common construction materials هم اون پروسه هایی که گفتیم توی سکشن 232 موجوده. Peer-reviewed statistical data for loads in this standard adopted from Ellingwood et al. And Galambos et al. are provided in table C131. میگه که داده های آماری که پیر ریویو شدن، یعنی توسط افراد دیگری هم ریویو شدن برای بارها که در این استاندارد موجوده، از چی برداشتیم اینا رو؟ از پژوهش‌های الینگوود ات آل، یعنی الینگوود و همکاران سال 1982 و گالمبوس ات آل 1982 که توی تیبل C13-1 آوردیم. میگه the statistics provided are the ratio of the mean to nominal values of the load and the coefficient of variation of a cumulative distribution function fitted to the 90th percentile and above the probability distribution of the load. میگه چیزایی که شما میبینید اینجا، ضرائبی که میبینید، خب این چیه؟ این XM چیه؟ ریشیو میانگین به نامینال است. یعنی میگه من بار دد رو میخواستم اندازه بگیرم برای متریال های مختلف، برای شرایط مختلف، در مکان های مختلف، برای سازه های مختلف، یه سری اعدادی داشتم، اومدم چیکار کردم؟ اون اعداد رو میانگینش رو به نامینالش رو گرفتم، مین تو نامینال، خب یه عددی شد. بعد گفته برای دد مثلا تونستم به یه اجماعی برسم، برای لایو هم همینطور، برای ویند نتونستم. چرا؟ چون سایت دیپندنته، ربط به محلی داره که سازه شما هست. ولی دد همونه دیگه، میانگین وزن انسان هایی که مثلا به عنوان بار لایو دارن توی یک ساختمان تردد میکنن نه در آمریکا فرق میکنه نه در ایران، ولی زلزله و بادمون فرق میکنه، سنومون فرق میکنه، سایت دیپندنت، earthquake فرق میکنه، سایت دیپندنت. درسته؟ بعد میگه چی؟ values of the load and the coefficient of variation، covariance. درسته؟ ما تو آمار میگیم covariance. coefficient of variation of a cumulative distribution function CDF
fitted to the 90th percentile above the probability distribution of the load. میگه یه probability distribution درست کردم برای لود، برای بار، و به در واقع اینطوری بگم 90% بالایی فیت کردم این cumulative distribution function رو و از اونجا در واقع اومدم این اعداد رو محاسبه کردم. The parameters for snow are based on data for the northeastern quadrant of the United States. میگه دیتا هایی که در واقع پارامترهایی که برای بار سنو هست، برای بار برف هست، بر اساس چیه؟ دیتایی از کجا؟ northeastern quadrant of the United States. northeastern quadrant، ربع شمال شرقی آمریکا. یه بار نقشه آمریکا رو خیلی همینجوری کشیدم براتون. یه همچین چیزیه، فرض بفرمایید، و اینجا این تیکه مثلا فلوریداست و این زیر اینا میاد اینجا میشه مکزیک. میگه north eastern quadrant یعنی این ورا، واشنگتن، نیویورک، باستن، این در واقع شهرها، این قسمت رو در نظر گرفته. میگه the environmental hazards and the standards do not reflect potential effects of climate variability in climate changes. میگه در واقع خطرات محیطی در این استاندارد در واقع تأثیرات کلایمت چنج یا تغییرات آب و هوایی رو در واقع ریفلکت نمیکنه. میگه ما توی این استاندارد ندیدیم تأثیرات تغییر اقلیم رو. ممکنه که اتفاق بیفته ولی خب چیزی نیست که در واقع خیلی تغییر بکنه. توی 6 سال حداقل خیلی تغییر دراستیک یا شدید نخواهد داشت. The reliability of structural members can be determined through a reliability analysis such as a Monte Carlo analysis یا Monte Carlo analysis with random variables assigned probability distributions with the mean and COV یا coefficient of variation values based on statistical data. میگه که reliability سازه ها و ممبرهای اونها به صورت در واقع میشه بر اساس یک آنالیز قابلیت اطمینان مثل آنالیز مونته کارلو، آنالیز آماریه با وریبل ها یا متغیرهای رندومی که بر probability distribution assign شدن با یک میانگین و یک کوواریانس مقادیرش که بر اساس داده های آماریه میتونه انجام بشه. Reliability analysis can also be conducted using a non-parametric hazard curve based on data. میگه میشه بر اساس یک منحنی خطر غیر پارامتریک باشد آنالیز reliability. میگه figure 1.3-1 provides an example of the design equation, limit state equations and statistical variables for a compact steel flexural member designed for dead plus live load. میگه شکل C1-3-1 یه مثالی رو داره به شما نشون میده از معادلات طراحی، معادلات حالات حدی و متغیرهای آماری که برای یک طراحی یک عضو فولادی فشرده، یعنی مقطعش فشرده است، که تحت بار زنده به علاوه مرده طرح شده رو نشون میده. The statistics used in this example are typical. خب میگه در واقع آماری که استفاده شده آمار عادی، از روشنی خیلی پیچیده نیست. The user should determine the appropriate probabilistic models for his or her design situation. میگه این که شما میخواید مثلا آنالیز آماری انجام بدید، مدل آماریه و یا مدل احتمالاتی شما رو خودتون باید تعیین بکنید و در واقع این بر اساس موقعیتیه که دارید توش طراحی میکنید متفاوت. میگه figures C1.3-1 presents an illustration of how the reliability index beta is determined for the common case of compact steel beam with full lateral support, in which the limit state is the formation of the first plastic hinge. برگشته گفته که در واقع نشون داده که این شکل C1-3-1 که reliability index یا بتا چطوری تعیین میشه برای چی؟ common case of compact steel beam، در واقع یک کیس معمول، یک تیر فولادی با مقطع فشرده with full lateral support، با
مهار کامل جانبی in which the limit state که limit state یا حالت حدی در اون چیه؟ formation of first plastic hinge تشکیل اولین مفصل پلاستیکی. The reliability depends on the ratio of nominal live load to dead load in the limit state equation. میگه reliability شما بستگی دارد به چی؟ نسبت nominal live to dead load، نسبت بار زنده اسمی به بار مرده در معادله حالت حدی. For ln to dn equals to 2 میگه یعنی بار زندت به بار مرده نامینالت بشود 2. خب a typical value که معمولا اتفاق میفته، یه مقدار تیپیکال یا معمولی. The probability of failure 50 years basis یعنی یک probability failure، probability شکست، احتمال شکست توی یه دوره بازگشت 50 ساله is انقدر، احتمالت انقدر. خب که اینو به درصد بخوای تبدیل کنی چی میشه؟ 2%. The corresponding reliability index beta is equal to phi inverse of 1 minus pf which is equal to 2.75 50-year basis, and pf is equal to 6 times 10 to the power of minus 5 annual basis. These reliabilities can be compared to the reliability targets in table 131. میگه این reliability ها رو شما میتونید با target reliability هایی که توی جدول 131 تو خود استاندارد هست چپتر 1 مقایسه بکنید. The variation of beta with ln to dn ratio is very small. میگه تغییرات بتا چی بود؟ اینجا گفته reliability index شاخص قابلیت اطمینان. میگه شاخص قابلیت اطمینان با تغییرات ریشیو یا نسبت بار زنده نامینال به بار مرده نامینال خیلی تغییراتش کمه. Unlike in allowable stress design درست برخلاف آنچه که در ASD بود. The dead and live load factors of 1.2 and 1.6 were selected so as to properly reflect the differences in variability between the dead and live load. میگه ما اینجا اومدیم نسبت‌های 1.2 و 1.6 رو انتخاب کردیم که بشه دیفرنس ها یا تغییرات رو در واقع تفاوت‌ها رو در تغییرات بین بار مرده و زنده نشون داد. The system reliabilities for earthquake are similar from those for other environmental hazards because the design philosophy of the standard is to prevent system collapse in the risk-targeted maximum considered earthquake shaking. میگه سیستم ریلایبیلیتی های شما در زلزله یه مقداری متفاوتند نسبت به سایر خطرات محیط. دلیلش چیه؟ میگه دیزاین فلسفی ما در زلزله چیه؟ فلسفه طرح ما در زلزله چیه؟ It's to prevent system collapse. اینه که جلوی فروریزش سیستم رو بگیریم. In the risk targeted maximum considered earthquake. در وقوع چی؟ maximum considered earthquake یا در واقع maximum considered earthquake که به عنوان risk target شده است. The R, C, D and omega 0 یا omega O coefficients specified in chapter 12 for seismic loading together with the system detailing requirements specified in the reference standards are intended to ensure minimum acceptable probabilities of structural collapse given the occurrence of MCR ground shaking. درسته؟ میگه که R درسته ضریب ریسپانس CAD و اومگا 0 این کوئفیشنت ها، این ضریب ها که در چپتر 12 برای بارگذاری لرزه‌ای آمده است، درسته، are intended to ensure minimum acceptable. برای اینا رو آوردیم که اطمینان حاصل کنیم که minimum acceptable probabilities of structural collapse اتفاق میافتد در حین وقوع MCE، یعنی کمترین احتمال شکست یا فرو ریزش داشته باشیم در maximum considered earthquake، در ماکسیموم زلزله‌ای که میتونه اتفاق بیفته. خب من با اجازهتون این ویدیو رو همینجا میبندم. خیلی خیلی ممنونم که ما رو تماشا میکنید. ما رو لایک کنید، ما رو سابسکرایب کنید، برامون کامنت بذارید. همه کامنت ها رو من شخصا میخونم و پاسخ میدم.
ما رو به دوستانتون معرفی بکنید. دکمه زنگوله رو هم حتما فشار بدید و روی در واقع پست آل نوتیفیکیشنز بذارید که اگر ویدئوی جدید رو آپلود کردیم زودتر از همه به شما اطلاع بده. و به کانال مهندسی زلزله هم حتما سر بزنید. اگر از یوتیوب میبینید لینک اون کانال رو من توی دیسکریپشن این ویدیو براتون قرار میدم. مرسی که ما رو تماشا کردید.